شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان. يا الله، إنا خلق من خلقك. دعای مورچه ما بندگانی از بندگانت هستیم یا الله. ما بی نیاز از رزق تو نیستیم یا الله. ما بی نیاز از رحمت تو نیستیم یا الله. خدایا ما را به خودمون وامگذار یا الله. خدایا بارانی بر دلهای ما نازل بکن که درون ما رونق بگیرد. خدایا به داد دلهای ما برس که دلهای ما مرده نه زمینها. درون ما خشکیده یا الله. خدایا بارانی بر دلها و افکار ما بریز و به داد دلها نیتهای ما، به داد افکار ما را تصدیق فرما. اللهم یا مقلب القلوب والابصار، یا مدبر اللیل والنهار، یا محول الحول والاحوال، حول حالنا الى احسن الحال. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا ظلمنا انفسنا، دعای بابا آدم و ما و حوا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. خدایا محتاج رحمتت هستیم. بعد از اینکه درون ما را شستید، پروردگارا، بعد از اینکه درون ما را شستید، پروردگارا، بعد از اینکه درون ما را شستید، باران رحمت مادی خودت را بر ما ببار. چون همه جا خشک شده، آبها عمیق شدند، چراگاه ها کم شدند، بندگان تو نگرانند. خدایا اینایی که میبینید 90% 2-3 روزی که روزه هستند، امروز با دهان روزه آمدن. خدایا صندوقی برای بیماران تالاسمی و سرطانی و کلیوی گذاشتند. خدایا عجله‌ای برای رفتن ندارند. خدایا اگر تو اونها را بیامرزی و استغفار و توبهشون رو قبول بکنید، مشکل باران ندارند. مشکل این که دلشون خشکیده شده، توکل و ایمانشون و یقینشون و عقیدشون ضعیف شده و اخلاصشون خدشه‌دار شده و مسیر قلبشون منحرف شده. خدایا به این جمع نیازمند رحم بفرما. از خانه هاشون به این بیابان آمدن. تو خودت گفتی اگر بنده من دستشو بلند کرد 3 بار گفت یا الله یا الله یا الله. تو خودت گفتی که من شرمم میاد که دست بنده و خالی بر بگردونم. خودت گفتی ادعونی استجب لکم. خدایا ما نیازمند و درمانده و بیچاره و فقیر هستیم. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله. همه شما فقیر به درگاه خدا هستید. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن